بهت گفتن بلغمی شدی، بلغمت رفته بالا، یا بهت گفتن سودات چرا اینقدر رفته بالا، یا نکنه بهت گفتن که بله شما صفرات رفته بالا و این موضوعات برات پیش اومده. توی این ویدیو میخوام بهت توضیح بدم که چطوری با یه سری راهکارهای ساده خانگی در دسترس همین سوء مزاج صفرا و سودا و بلغم و دم که حالت رو به هم ریخته چطوری اصلاحش بکنی و به داد خودت برسی. ببین، اولا اینکه من توی ویدیو قبلی مفصلا توضیح دادم که چطوری بفهمیم از چه نشونه هایی که دچار غلبه سودا، غلبه صفرا یا غلبه بلغم و دم شدیم. اون رو حتما ببین. اما یه مختصر کوتاه بهت یه نکته تشخیصی بگم. اولا اینکه غلبه بلغم یعنی حال بدی که بلغم تو بدن تو به وجود برده. حالا این حال بد اسمش سردرده، تنگی نفسه، تکرر ادراره، سرخوردگی مهرس، در رفتگی مستمر مفاصلته، مهم نیست. به هر حال همه اینا از یه چیزی است به اسم بلغم. یا مثلا غلبه صفرا اینطوری میشه که تو هی زود عصبی میشی، زود از کوره در میری، تنگ نفس میگیری از جنس صفرا البته. یا مثلا رنگ و روخت زرد میشه، هی سفید کننده میزنی باز دوباره رنگ و روخت زرده. یا مثلا هی آتش داری، هی تشنته، هی زبونت خشکه. به این میگن غلبه صفرا. پس غلبه یعنی بیماری و اختلال و درد، نه حالت خوب، چون مزاج هم حالت خوب داره هم حالت بد. حالت بدش میشه غلبه، میشه همین بیماری هایی که براش رجوع میکنید به سیستم درمانی، حالا چه سنتی چه صنعتی. حالا نکته مهمی که میخوام در ادامه به شما عرض بکنم اینه که میخوام تکنیک های خانگی برای شما مطرح بکنم، یعنی چیزی که تقریبا در دسترس همه باشه. بریم سراغ دونه دونه نکات و دونه دونه غلبه ها. غلبه صفرا، بازم تاکید میکنم نشانه هایش را در ویدیوی قبلی ببینید، علائمش رو. در حقیقت غلبه صفرا وقتی اتفاق میفته تو از چند مسیر میتونی حرارت و خشکی زیادی که تو بدن غالب شده رو بیاری پایین. یکی از تکنیک هایی که پوستی میتونه حرارت بدنت رو کاهش بده، گرمی و خشکی تو کاهش بده، حنا گذاشتنه. حنا روی سر، حنا روی تن. اگر رو سر بذاری میترسی رنگ بگیره، هفته یکی دو بار تشریف ببر حمام، یا اگر خیلی اوضاع بیریخته، خیلی صفرات بالاست، هفته یه روز در میون برو حمام. یه تشتی رو، یه لگنی رو، یه کاسه ای رو بردار و یه مقدار توش حنا بریز، با سرکه و سدر خمیر کن و خمیری که یه ذره شل باشه، به کل تنت بمال. این کمک میکنه جلدی حرارتت بیاد پایین. منتها 5 دقیقه، نهایتا 10 دقیقه، بیشتر نمونه. بعد بشور، اونجوری رنگم نمیگیره. کمک میکنه به اینکه اون حرارتت از جلد کاهش پیدا بکنه. خوراکی چه چیزی این گرمی و خشکی رو میشکنه؟ یکی از بهترین های کاهش دهنده صفرا آلوه. یکی دیگه از بهترین های کاهش دهنده صفرا عدس یا سویق عدسه که خیلی عالی میتونه حرارت تو بیاره پایین. حالا خنکی های مثل سرکه هم اینجا هست که اگه تبدیل بشه به سکنجبین، یعنی سرکه و یه مقداری عسل و مثلا جوشونده عناب یا جوشونده کاستنی، خیلی میتونه حرفه‌ای تر کاهش بده این گرموی خشکی تو، که اصطلاحاً به اون سکنجبینا میگن سکنجبین عنابی، سکنجبین کاستنی. اینا میتونه کمک حالت باشه. یا مثلا یکی از چیزایی که چشمی و دیداری میتونه صفراتو کاهش بده، گرمی و خشکی تو کاهش بده، دیدن رودخونه، دیدن جنگل میتونه اون حرارت زیادتو کاهش بده. یعنی اگر شرایطت اینطوریه، دم دست اطراف شهرتون، محل زندگیتون جنگل هست، صبح بزن برو یه جایی که یه رودی، یه جنگلی، یه چیزی باشه، متعادلت میکنه. یا از جنس بوهایی مثل بوی خاک نمخورده، یا حتی بوی سیب، بوی گل محمدی، گلاب، خیلی میتونه کمک بکنه به تعدیل صفرای زیادت. پس این تکنیکات جمعاً کمک میکنه برای اینکه گرمی و خشکی زیادت به تعادل برسه. دیگه چی؟ بریم سراغ دم یا گرمی و تری. وقتی گرمی و تری غالب میشه، چند تا راهکار محدود بیشتر وجود نداره. بله که اون راهکارهایی که برای صفرا گفتیم هم کمک میکنه برای کاهش غلبه گرمی و تری، اما مثلا خوراکی مثل انار اینجا خیلی اثر بهتری داره، مخصوصا آب انار که یه مقداری خنک مصرف بشه کمک میکنه. اما معمول و مرسوم غلبه دم حجامت یا خونگیری تخصصی است که توسط آدم‌هایی که حجامت رو بلدن و متخصص این امر هستن
انجام بشه کاملا اون حرارت و رطوبت زیادی که تو بدنت غالب شده رو خارج میکنه. حجامت همین منظورم حجامت عام که بین دو تا کتف پشت کمر اتفاق میفته است که حتما اگر متخصصش باشه با یه کیفیت عالی برات انجام میده که اثرگذاری سریعتر و پایدارتر و بهتری برای بدن داشته باشه. دیگه از کارهایی که کمک میکنه غلبه دم کاهش پیدا کنه مهمونی دادن و مهمونی رفتنه. باورت میشه؟ یعنی اصلا خوراکی نیست دیگه، تو پاشی بری زنگ بزنی دوستا و رفیقاتون بیان خونه، یه فضای دور هم به وجود بیاری، زنگ بزنی فک و فامیلا دور هم جمع بشید. این مهمانی رفتن رو تو جمع دوستان و آشنایان قرار گرفتن، مثلا دوستا و آشناهایی که دوستشون داری و حالتون باهاش خوبه، کمک میکنه اون گرمی و تری غلبه پیدا کرده تعدیل بشه. اینم از دم. اما بلغم چطور کاهش پیدا میکنه؟ غلبه سردی و تری چطور کاهش پیدا میکنه؟ سردی و تری رو باید یه مقدار گرمش کنیم دیگه، لذا اینجا خوراکی های گرم اثرگذاره. مثلا عسل اثرگذاره، خرما اثرگذاره، مویز یا کشمش. البته مویز خیلی عجیبه ها، مویز هم میتونه بلغم رو کاهش بده، هم صفرا رو کاهش بده، هم سودا که بعدیه رو میتونه کاهش بده. خیلی حرفه‌ایه. بعضی از گیاها و غذاهایی که ما میخوریم حرفه‌ای‌تر از اون چیزی هستن که میبینیم، پیشرفته‌تر از اون چیزی هستن که میبینیم، یا حتی به قول امروزی هوشمندتر از اون چیزی هستن که به ظاهر معلومه. پس مویز میتونه اینجا کمک بکنه. حالا یه چیزی مثلا پودر آویشن تو غذاها داشتن، پودر زیره روی غذا ریختن، خود ترکیب نمک و آویشن، این دوتا 50-50، نمک طبیعی و پودر آویشن پودر شده با هم دیگه ترکیب بشن، در حد نوک قاشق خوردنش مثلا قبل غذا میتونه کمک بکنه اون نفخ و ضعف دلدرد و ضعف هضم رو که معمولا از غلبه بلغم به وجود بیاد کنترل بشه. یا مثلا یکی از کارهای جلدی که کمک میکنه بلغم کاهش پیدا بکنه، ماساژ دلاکیه. ماساژی که توی محیط گرم، مثلا توی سونا خشک بری و یه نفر قشنگ به قول قدیمی‌ها بیفته به جونت، ماساژت بده مشتی، یه طوری که قشنگ داغ کنه بدنت. یا مثلا بادکش گذاری هایی که متخصصش انجام بده، اون دلاکی هم باید یه کسی باشه حرفه‌ای و بلد و متخصصش انجامش بده برات، خیلی حالتو خوب میکنه، خیلی قوت به تن میاد. اون سستی و کرختی و بیحالی که غلبه بلغم برات به وجود میاره رو این اکتیوش میکنه، فعالش میکنه، جون به تنت میده و حتما ازش میتونی استفاده های خوبی ببری. یا مثلا عطرها و رایحه های گرم کننده، مثلا بوی ادویه ها. اصلا بوی ادویه ها یه قوتی دارن، بوی زعفران، بوی دارچین، بوی فلفل، اینا میتونه کمک بکنه. البته بوی فلفل بکنه شاید عطسش هم بگیره، ولی به هر حال اینا کمک کنندن. بوی دارچین کمک کننده است برای تقویت کردن و رفع غلبه بلغم. یا مثلا اگر بخوام توی از مسیر گوش بلغم و کاهش بدی، باید بگم یه سری موسیقی هایی که یا حتی کتاب ها یا کتاب صوتی ها یا فایل های صوتی انگیزشی، اینا گرما رو به تو منتقل میکنه. مثلا حتی تلاوت های خاص قرآن، نه تلاوت های ترتیلی، تلاوت های پر از شور که داره اتفاق میفته. ماهیت قرآن که نوره، حالا یکی اینو با یه شور دوچندانی هم بخونه، اصلا کاملا تو گرما به تنت حس میکنه. یه سری از اشعار و مثلا نواهایی که میخوندن آدم به مثلا ای لشکر صاحب زمان، اصلا اینو تو میخونی بخوای پاشی بری یه کاری کنی، اینو میشنوی. چرا؟ چون جنس این کلمات و جنس این موسیقی طوریه که تو رو گرمت میکنه، از جا میکنتت و رو پا میارتت. لذا فکر نکنید صرف از بین بردن یه سوء مزاجی مثل یا سوء گرمی و خشکی، سردی و تری، هر کدوم از اینها صرفا مثلا خوراکیه. نه، یه جامعیتی ببینید و اونو انجامش بدید. اما بریم سراغ سرد و خشک ها. سردی و خشکی وقتی غلبه پیدا میکنه چه کنیم؟ جلدی یکی از بهترین هایی که سردی و خشکی رو میکشه بیرون نوره است. به شرط اینکه با آدابش و تدابیرش و نوره با کیفیتی هم باشه انجام بشه، قشنگ سودا و این گرمی سردی و خشکی رو از بدن میکشه بیرون. بعدش هم اگر روغن مالی کنین که فوق العاده است. اصلا روغن مالی کردن کسایی که سودایی هستن مثل نون شب براشون میمونه، چون هم خشکن هم سردن. حالا روغنی که میزنی، خود روغن یه رطوبت بهش میده،
اون روغن هم که گرم باشه رطوبت و گرما رو بهش میده و کاملا به تعادل میرسونتش. حالا مثلا همین روغن مالی با روغن زیتون یه روز در میون انجام شدن برای کسی که غلبه سودا داره، یعنی سردی و خشکی، خیلی کمکش میکنه، فوق العاده خواهد شد. و بعد بوهای طبع گرمی که البته نه تند و تیزی های اونجوری، ولی مثلا بوی میوه هلو، بوی سیب، اینا میتونه کمک بکنه برای اینکه قوت بیاره. مویزم که گفتم دیگه، تو بلغم گفتم، برای صفرا هم گفتم، خب اینجا مثلا اثرگذاره. یا مثلا خود زیتون خوردن یا روغن زیتون خوردن هم برای بلغمیه خوبه، هم برای سودایی خوبه. جالبه که برای صفرایی هم خوبه. زیتون هم از اون حرفه‌ای‌های هوشمند درجه یکه. حالا بریم تو خوراکی ها چه چیزهای سودا رو از بین میبره. مثلا شربت عسل، مثلا شربت شیره انگور، مثلا شربت یا آب انار، آب انار البته خوبه، آب انگور طبیعی، اینا خیلی اثرگذاره. یا شکر نیشکر، مثلا با شکر نیشکر تو آب جوش یه مقدارم مثلا بهش میتونه مثلا خاک شیر اضافه بکنه، تخم شربتی اضافه بکنه. این ترکیب خیلی کمک میکنه برای رفع سودای غلبه پیدا کرده یا سوء مزاج سرد و خشک. یکی دیگر از چیزهایی که کمک میکنه برای رفع طبع و غلبه سردی و خشکی، باز دوباره شنیدن کلام محبت آمیزه. آدمی که غلبه سردی و خشکی داره اینجوریه، تو خودشه، افسرده است، نیاز داره که اونایی که دور و برشن و این اونا رو دوست داره، اونا بهش کلام و حرفهای محبت آمیز بزنن. از کلام انسان میتونه خیلی اتفاقات مثبت‌تری و سریع الاثرتری رو دریافت کنه تا صرفاً خوراکی ها. پس کلام محبت آمیز گفتن و کلامای انگیزشی گفتن خیلی سوء مزاج گرم و خشک رو، سرد و خشک رو میتونه اصلاح بکنه. بعد از بوها و رایحه های طبع گرم هم که گفتم غفلت نکنید. و باز به نظرم برای سردی و خشکی حنا هم میتونه اثرگذار باشه به خاطر خاصیتش، نه صرفا طبیعتش. ممنونم. اینم از خلاصه و خیلی جمع و جوره و خیلی خانگیه و خیلی در دسترس تکنیک ها و راه هایی که میشه عرض کنم که اخلاطی که تو بدن اتفاق میفته و اون درد و رنج هایی که به وسیله اونها اتفاق میفته رو اصلاحش بکنیم. بازم تاکید میکنم توی یه ویدیو مفصل که اینجا براتون گذاشتم گفتم که چطوری بفهمیم ما غلبه کدوم خلط رو داریم که بشه به داد خودمون برسیم. ارادتمندم، متشکرم. یا علی مدد.